فقط یکشون دهن داره، اونم با زن 2 تا خط گذاشته به معنی دهن داشتن. خوش اومدید به قسمت دوم از ویدیو استان اردبیل. اومدیم روستای پیرازمیان، شهر باستانی یری رو ببینیم. یکی از شهرهای جالب که شاید کمتر اسمش رو شنیده باشید. پشت سر من قله سبلان هم معلومه. شهر باستانی یری در 31 کیلومتری مشکین شهر محل استقرار تمدنی کهن از دوران نوسنگی بوده. شهر یری به 3 بخش آرامستان، سنگ افراشته‌ها و دژ تقسیم میشه. مهمترین بخش شهر یری سنگ افراشته‌ها با نقوش انسانی هست که در اندازه‌های مختلف ساخته شده. ساکنان محلی به دلیل وجود همین نقوش انسانی نام مکتب اشاغلاری یا بچه‌های مکتب رو به این محوطه دادند. اینا همشون کمربند با شمشیر دارن، چه زن چه مرد. اینجا زن مرد یکی بوده، برای خانه‌داری و این اصلا استفاده نمی‌شده. اینا زنا رو چطور تشخیص میدن؟ زنا موهاشون با دستاشون یکیه، اومدن 2-3 تا خط انداخته به معنی بسته‌انگیز یا گیره سر که نشون میده زنه. مرد این خطا رو ندارن. اینجا در سال 1382 هیئت آقای دکتر نوبری اومدن از خاک آوردن بیرون. تا 82 زیر خاک بوده. یکی از سنگ‌ها هست که شکل زن است. این دوتا چیزی که محمد امین گفت سنجاق یا گیره است که توی موی زن استفاده شده و به چه شکله. این تفاوتی که مردا و زنها توی این شکلا دارن اینه که مو و دست زنها با هم یکی نقش داده شده. این می‌بینید این دستشه با این قسمت که موش یکیه که مشخص میکنه زن هست. البته اول توی کاوش‌های اولی که چارلز برنی انجام داده بود فکر کرده بودن همشون مردهای جنگجو هستن، ولی بعدها مشخص شد که دیگه زن هم توی سنگ‌ها وجود داره. این سنگ هم که مشخص دیگه مرده، مشت جدا هست، این هم دماغش، 2 تا چشش، دستش هم که دیگه اینجا هست. کمربند و شمشیر هم که داره. قرارگیری این منطقه در کنار رودخونه قره‌سو به عنوان یک عنصر دفاعی و جاذب جمعیت یکی از دلایل به وجود اومدن این تمدن کهن است. تمدنی که هنوز اطلاعات زیادی در موردشون به دست نیومده. اونا به خدا خیلی اعتقاد داشتن، یعنی به زندگی پس از مرگ خیلی اعتقاد داشتن. هر کس مرده واسه شخصی هم با خودش خاک میکردن که این زمانی زنده میشه، از مسایی که توی قبره استفاده میکنه. کامل اطرافش با سنگای بزرگ چیده شده، روش هم که این تخت سنگا باز گذاشتن. این دور و اطراف 700-800 تا قبر پیدا شده، پراکنده است. اینا هیچ کدوم دهن ندارن. فرضیه است که میگن غیر از خدا کسی حق صحبت کردن نداره. اینا فرضیه است، نمیشه گفت درسته یا نه. فقط یکشون دهن داره، اونم با زن 2 تا خط گذاشته به معنی دهن داشتن. بزرگترینشون و ریش سفیدشون و پیرترینشون این سنگ بزرگ است. من به خاطر این قسمتشه که محمد امین میگه ریشش هست. ریششه و اینجا جای انگشتر داشته.
اینجا در سال 82 آقای دکتر نوبری اومدن از خاک آوردن بیرون. سوختگی هایی که روی سنگا میبینید تا اونجا زیر خاک بوده. ناکن الان تا به اینجا زیر خاک بوده. بعد تا به اینجا مونده بیرون، خراب شده، شکلش از بین رفته و شکسته. یعنی 2 تا شمشیر داره. سی 398 سنگ افراشته در این معبد وجود داره که در 16 ردیف در کنار هم قرار دارند. از این نمونه سنگ افراشته ها در مناطق مختلفی در جهان وجود داره، اما در هیچ کجای دنیا این تعداد سنگ افراشته در کنار هم دیده نشده. قدمت این سنگ افراشته ها طبق کاوش های باستانشناسی به دوره عصر آهن دو یعنی 1200 تا 800 سال پیش از میلاد برمیگرده. در عصر آهن تحولات اجتماعی دچار دگرگونی مهمی میشه و شکل فرهنگ تغییر پیدا میکنه. مثلا گورستان ها که تا پیش از این دوره در داخل منازل بوده به خارج از محدوده مناطق مسکونی منتقل میشه. پایین غار است به عنوان چشمه آب و انبار و حمامشون استفاده می شده. اونجا خودشون تمیز میکردن. این تخت سنگ بزرگی که میبینید حتی 10 متر هم بودی، باید از زیرش احترام میذاشتن. بعد میرفتن بالا معبدشون. به اینجا میگفتن دروازه ورود به معبد. با معبدم که معبدم که میشه جای آموزش دین، راز و نیاز و عبادتگاهش. واقعا توی این سن من لذت بردم که این اطلاعات رو در مورد اینجا داشت و توضیحات رو که دیگه براتون داد و لذت بردیم. دمت گرم. اینجا هم که میبینید در مسیر برگشت از شهر باستانی یری هستش، پر از باغای انگور و زردآلو و آلو هستش. ماشاءالله چه باغایی دارن. فکر میکنم یکی از جایی که محصولات انگور زیاد داشته باشن همینجاست. تا اونجا همش انگوره. رسیدیم مشکین شهر، یکی از شهرهای زیبای استان اردبیل در دامنه‌های قله سبلان. این دژی که پشت سرم می‌بینید به قلعه کهنه معروفه و قدمتش هم برمیگرده به دوران ساسانیان، زمان شاپور دوم ساسانی. این دژ به دستور نرس هورمزد ساخته شده طبق اون سنگ نوشته‌ای که تقریباً اون طرف وجود داشته روی سنگ و الان دیگه اثری ازش نیست. فقط یه چیز نمادین از این سنگ نوشته درست کردن، بیرون از دژ گذاشتن که تصویرش رو براتون میگیرم و بهتون نشون میدم. متن سنگ نوشته رو هم براتون میخونم. آخرین عکس از سنگ نوشته ساسانی در سال 1340 خورشیدی گرفته شده که متن سنگ نوشته به فارسی امروزی به این صورته. این سنگ نوشته به تاریخ ماه مهر 27مین سال سلطنت شاپور دوم ساسانی پسر هورمزد نوشته شده است.
من نرس هورمزد نام خدا و شاهنشاه را دانستم و 6 سال برای ساختن آن دژ کار کردم. شهریاران و بزرگان این اندرز را بخوانند و جوان مردانه نظر خود را ابراز دارند که اگر آن دژ مورد پسند آنها قرار بگیرد به روح من آفرین بگویند، در غیر این صورت یک دژ بهتر بسازند. یکی دیگه از جاهای دیدنی مشکین شهر آبشار کرکری هست که 15 کیلومتر با شهر فاصله داره. از این مسافت حدوداً 10 کیلومترش جاده خاکیه. حواست باشه. اینجا لیزه ها، گله. گفت 1200 متر پیاده روی داره. یک عدد گربه نوروزی به قول ما شیرازی ها اینجا تو تیر تازه اومده بیرون. لطفاً همه دوستانی که میبینن این کامنت کنن که به این چی میگن؟ به این موجه چی میگن؟ قله سبلان سومین قله بلند ایران با ارتفاع 4800 متر است. بهار در دامنه‌های سبلان به خاطر ارتفاع بالایی که داره تقریباً از خرداد ماه شروع میشه و الان که توی تیر ماه هستیم همه جا سرسبز و هوا بسیار خنکه. توی مسیر آبشار انواع گوناگونی از گل و گیاه وجود داره. اگر نام این گل‌ها رو میدونید حتماً برام توی کامنت ها بنویسید. تنها گیاهی که اینجا میشناسم فقط همین خاکشیره که هنوز سبزه و نرسیده، خشک نشد. بلیتمون رو گرفتیم که بریم پل معلق چوبی. قیمت بلیت هم برای هر نفر 130 تومنه. گفتم بدونین اگه خواستین بیاین اینجا. به نظرم یک کمی گرونه ولی خب بریم ببینیم چجوریه. اینقدر هوا خنک و عالیه که نمیدونم داریم لذت میبریم از اینجا.
چون اینطوری معلقه. بعد اینکه شبه یه ذره ترسناکه. شب اتفاقا قشنگ‌تره. داریم میریم پل چوبی بعدی. اون پل معلق اول طول 365 متر بود. این یکی که الان داریم پل چوبی طول 100 متره. بریم ببینیم چطوره. یه چیز دیگه هم من وای چه خوشگله. آخه خیلی معلقه. قبل از اینکه بیایم رو پل من فکر کردم اون اولی من فکر کردم خیلی ترسناک باشه، یعنی آدم قشنگ حس میکنه رو هوا، ولی اونطوری نبود، خیلی راحت بود. ولی این چرا؟ از این ور پل اومدیم و گفتیم یه بلالم بخوریم، جای همگی دوستان خالی. بده؟ خیلی شیرین. شیرینه؟ از همونو شکریه هست؟ ساعت 5:43 صبح. مشکین شهریم هنوز. 2 تا نون فطیر هم گرفتیم. بریم به سمت یکی از دژهای باستانی مشکین شهر. حدود 1.5 ساعت از مشکین شهر اومدیم تا رسیدیم به دژ قهقهه. از این پایین مشخص دیوارهاش. سارا هم در حال تخم مرغ درست کردن. یه صبحونه بخوریم و بریم بالا. پیمایش رو شروع میکنیم. هنوز نرسیدیم به دژ. ببینید چقدر سفال رو زمین ریخته. ارتفاع دژ قهقهه از سطح زمین 290 متر و از سطح دریا 907 متر است. قدمت دژ به دوره اشکانیان برمیگرده، ولی بیشترین استفاده از این دژ در دوره صفویه بوده. از محتوای اشعار شاهنامه میتونیم بفهمیم که دژسازی در ایران سابقه‌ای طولانی داره و مردم برای دفاع از موجودیت خود و پادشاهان به منظور حفظ مرزهای کشور و بعضی مقاصد دیگر به این امر می پرداختند. دژها رو نباید فقط به عنوان پایگاه‌های دفاعی و نظامی دونست، بلکه بسیاری از پادشاهان در پشت باروهای دژ به حفاظت از دارایی‌ها و گنجینه‌های با ارزش خود مشغول بودند. بعد از اینجا بریم بالا. این قسمت سفید مرمت شده، سمت چپ قسمت راست اصلی خودش هست. سنگای مکعبی شکل،
چه قشنگ درست کردن، چه جایی، دور تا دور پرتگاه. اسکندر بیگ ترکمان در کتاب تاریخ عالم‌آرای عباسی در مورد دژ قهقهه نوشته هیچ پادشاه ذی‌شوکت کمند همت بر کنگره تسخیر آن حصن بلند ارکان نینداخته و آرزوی گرفتن آن عالی بنیان در مخیله هیچ یک از سلاطین کشورگیر صورت نبسته. در کتاب تاریخ گیلان اثر ملا عبدالله فومنی گیلانی از این دژ به عنوان دژ ماران یاد شده. قلعه کی؟ این دژ 18 تا آب انبار داره. این اولیشه، اومدم رسیدم بهش. چقدر قشنگ شده. دژ قهقهه در دوره شاه طهماسب یکی از پر رونق‌ترین دوران خود رو گذرونده. شاید هیچ کدوم از پادشاهان صفوی به اندازه شاه طهماسب از این دژ استفاده نبرده باشه. شاه طهماسب فردی مستبد و خودکامه بوده، به طوری که هیچ گونه مخالفت یا خیره‌سری رو تحمل نمی کرده و هر کس رو با کوچکترین بدگمانی راهی دژ قهقهه می کرده. القاس میرزا، سام میرزا، بهرام میرزا و حتی فرزند خودش اسماعیل میرزا رو به این زندان منتقل کرده. علاوه بر این که این دژ یک زندان به حساب می اومده، به عنوان خزانه هم ازش استفاده می شده. سال 1571 میلادی، زمانی که اسماعیل میرزا در این دژ زندانی بوده، چند شمش طلا و نقره گم میشه. بعد از شنیدن این خبر، شاه طهماسب دستور میده که خزاین رو به قزوین منتقل کنند. در زمان شاه عباس اول نیز از این دژ به عنوان زندان سیاسی استفاده می شده، ولی نام هیچ شاهزاده ای از این دوران به بعد به عنوان زندانی سیاسی آورده نشده. در اون دوره به دلیل انتقال پایتخت از قزوین به اصفهان و مسیر طولانی تا دژ قهقهه رفته از اهمیت این دژ کاسته میشه. بنده قادر حسین اکلو هستم. یک زمان تقریبا از کنم خدمتتون 81 ما این پله را شروع کردم.
پله ها را شروع کردم، حدوداً 4 سال کشید تا این پله ها تمام بشه. بقیه‌اش بعداً اون بالای ساختمان از 300 متر زیر بنا است، اون کار کردیم. بعد این ساختمان کار کردیم، این چی الان توش میشینم. ما فصلی کار میکردیم دیگه، مثلا بهار تابستان یک ماه مثلا پاییز کار میکردیم، بعد اینجا هوا خنک میشه، سرد میشه، دیگه نمیشه کار کرد. الان هم چه اینجا نگهبانم. این کار واقعا خدا قوت بهتون، دستتون در نکنه. ممنون، تشکر. مسیر رو خیلی راحت کردن. آره مسیر اینجوری نبود که، ما اینجا راه نبود، فقط اینو بچری کار کردیم، خودمون کار کردیم. ولی یه نظارت داشتیم، خانم بود، خانم گفارزاده، سارا گفارزاده. خیلی آدم خوب بود، خیلی زرنگم بود، خیلی آدم خوب بود. بالا در داربست گذاشته بودیم، از داربست میرفت بالا. اون آب انباری را دیدین؟ بله. همش پر شده بود. اونا را همه را خالی کردیم، جاروش کردیم، شستیم. بعد آب چه پر شد، آدم نگاه میکرد چه میکرد، مثل دریا یواش یواش موج میزد. ولی رفتن بالا خرابش کردن، سنجاق دادن تو این استخلا و خیلی خیلی زیبا، خیلی جالب بود، ولی خرابش کرد. شیخ حیدر پنجمین شیخ طریقت صفوی بعد از کشته شدن پدرش توسط شیروانشاه در زمان اوزون حسن امیر حکومت آق‌قویونلو به ریاست خانقاه صفوی انتخاب میشه. مادر شیخ حیدر خدیجه بیگم خواهر اوزون حسن آق‌قویونلو بوده. اوزون حسن در رقابت با جهانشاه ابن قره یوسف حکمران قره قویونلو با شیخ جنید متحد میشه و خواهرش رو به عقد شیخ جنید در میاره. بعد از کشته شدن شیخ جنید، اوزون حسن شیخ حیدر 10 ساله رو در سال 1469 میلادی به جای شیخ جعفر صفوی به ریاست طریقت منصوب میکنه. شیخ حیدر بعد از سالها تلاش برای انتقام خون پدر از شیروانشاه در سال 1488 میلادی به شماخی میره، ولی در جنگ شکست میخوره و کشته میشه. قزلباشان جسد شیخ حیدر رو در همون نزدیکی میدان جنگ در تبرسران دفن میکنند. حدود سال 1509 میلادی شاه اسماعیل اول صفوی در دومین لشکرکشی خود به شیروان جنازه پدرش شیخ حیدر رو به خیاو منتقل میکنه. خیاو هم نام قدیم مشکین شهر هست که در گویش مردم بومی به خیو معروفه. خیو از دو بخش خی و او یا همون آب تشکیل شده. یه واژه پارسی پهلوی هست. رودخونه‌ای که از کنار مشکین شهر هم رد میشه خیاوچای نام داره. احتمالاً به دلیل چشمه‌های زیادی که در این منطقه بوده این نام رو روی شهر گذاشتن. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. منتظر ویدیو بعدی باشید که میریم سمت استان گیلان و ییلاقات تالش رو از نزدیک میبینیم. تا ویدیو بعد آماده میشه، ویدیو قبلی از دامنه های سبلان و ایل شاه سمن رو میذارم بالای صفحه، اگر دوست داشتید ببینید. دمتون گرم.